عاشقانه. با مژده حبیبی. درودی گرم و صمیمانه حضور شما بینندگان عزیز و ارجمند. به برنامه عاشقانه خوش آمدید. مژده حبیبی هستم. امیدوارم شاد باشید و تندرست. در برنامه این هفته عاشقانه بسیار خوشحالم که یکی از دوستان و همکاران قدیمی و هنرمند من میهمان برنامه عاشقانه هستند که شما با چهره و نام ایشون و آثار بسیار زیباشون آشنا هستید و افتخار داشتم که چندی پیش هم در برنامه عاشقانه به بهانه نمایشگاه نقاشی ایشون در برنامه من حضور داشتند. آقای عباس حجت پناه، نقاش، مجسمه ساز، عکاس و فیلمساز، بسیار خوش آمدید. درود بر شما و بر بینندگان عزیزتون و من بسیار خوشحالم. مرسی، ممنون. آقای حجت پناه رو اگر که دوستان به خاطر داشته باشند، چندی پیش برای نمایشگاهی در لس آنجلس داشتن در 25 سپتامبر که ایشون رو دعوت کردم، درباره نمایشگاهشون با هم صحبت کردیم. نمایشگاه چطور بود؟ ولی نمایشگاه بسیار خوبی بود. یعنی همیشه ما میگیم چهار تا یه نقاش چهار چیز رو میخواد. یکی این که زمانی که نقاشی میکنه آدم لذت میبره از نقاشی کردنش، اون لذت با هیچ قابل مقایسه نیست. بعدش دلش میخواد توی گالری خوب به قول معروف آبرومند نمایشگاه بذاره، که در اون مورد هم نمایشگاه جایی که من نمایشگاه اندرو وایس توی مجموعه برگون استیشن، خیلی گالری 170 سال است. و بعد مسئله اینه که مسئله چیدمان و آدم هایی که میاد، خیلی همه چی، تعداد آدمی که میاد و نوع آدمی که میاد، آدمایی که در حقیقت برای سوشالایزینگ نمیان، میان اینجا کار ببینن و واقعا از این نظر کنم. قسمت آخرش هم همیشه میشه مثلا اینکه نقاش بالاخره مثلا بینه فروش کارا، که اونم مثلا 12 تا از کارا فروخته شد، بنابراین از نظر تعداد و نسبت 60 تا کار بسیار بسیار راضی هستم. هم از همه نظر راضی بود. بسیار نمایشگاه جالبی بود. اتفاقا روز 25 سپتامبر بود که متاسفانه من در شهر نبودم و در سفر بودم، نتونستم در نمایشگاه شما شرکت کنم، اما بسیار شنیدم دربارش و مطالب زیادی دربارش خوندم که این نمایشگاه خیلی نمایشگاه متفاوتی بود. خود شما چرا فکر میکنید که اینقدر متفاوت بود؟ برای اینکه این کارها یک مجموعه از مثلا 10 سال کار گذشته است که در تو هیچ کم ندیده بود و به همین دلیل تو ژانرهای مختلف بود. یعنی من خیلی راحت در حقیقت برای خودم کار کردم، هر موقع تو هر حس و حالی بودم اونجور کارم. و نمایشگاه وقتی کسی می اومد به نظر می بود یه نمایشگاه گروهیه با ستایل های مختلف، همه چی از همه نظر کارها با هم متفاوت بود، گروه گروه بود و به قول معروف هر کسی می اومد یه چیزی گیر می آورد که متفاوت باشه با یه مقدار چیزی که گرفتم، فیدبکی گرفتم رو همین بود که همه خوشحال بودن از اینکه اومدن یه مجموعه دیدن، که چون مجموعه یه نقاش و یه استایل وقتی میبینن خب وقتی نگاه میکنی بعد از چند تا دور یه حالتی میشه مثل حالت تکراری برای بیننده میشه، ولی اینجوری خیلی متفاوت بود. میگم از این نظر بله از این جهت خیلی متفاوت و اون تفاوتشون و تضادهای حتی بعضی ها در کنار همدیگه خیلی جذابتره برای بیننده. اما به دوستان عزیزمون توضیح بدم که بهانه‌ای که امروز من از آقای حجت پناه دعوت کردم که تشریف بیارن به برنامه عاشقانه، نمایشگاه دیگری هستش که ایشون زحمت کشیدن و گردآوری کردن برای روز زن، روز جهانی زن که 8 مارچ هستش، 15 زن به اضافه یک مرد، که خیلی هم کار جالب و تازه هست که دلم میخواد خودتون بیشتر توضیح بدین که اصلا این فکر از کجا اومد و بله فکر از اینجا اومد که من فکرم همه مردهای ایرانی یه بدهکاری دارن به خانوم‌ها. به هر حال ما توی مملکتی بزرگ شدیم هممون و ادامهش هم بوده که
مردسالاری بوده، حالا این هنرم منتقل می شده. حالا خانم‌ها همه طرفدارتون میشن. نه این خیلی واقعیته، یعنی هنرمندای زن همیشه اجازه اونقدر بهشون داده نمی شد که عرضه بشن اونقدر. خیلی خیلی ماجرایی از قدیم الایام هم بوده. ولی در کل خب من فکرم که این همه مثلا الان شما نگاه کنید، من بعد از نمایشگاه خودم به فکر افتادم این نمایشگاه گروهی بذارم، گفتم تو اینجا این همه آرتیست هست. و وقتی شروع کردم راستش حقیقتش اینجوری شروع شد، دیدم هم چند نفری که پیدا کردم که شروع کردم نگاه کردن لیستای کسایی که میدونستم اینجا هستن اول، و یکم دیدم چایم چون پشت سرم 1 2 3 4 5 تا خانم شد. بعد دیدم بعد یه دفعه تاریخی رو که من این گالری رو رزرو کرده بودم، چون اول گالری رو رزرو کرده بودم برای نمایشگاه گروهی، یه گالری خیلی خوبی است در خیابون پیکو، و بعد دیدم که خب این 4 و 5 مارچه، 8 مارچ روز جهانی زن هستش، فکر اصلا چرا این کار رو پس نکنم، و همین رو ادامه دادم. به اینجا رسیدم که دنباله این رفتم. حالا خودم هم به عنوان نخودی اونجا جا زدم، گفتم یه خورده متفاوت باشه. ولی نه خیلی کار جالبی، ولی این جالب اینه که این عده‌ای که اومدن 15 نفر خانومی که هستن، اینجوری نیست که همه اینجا باشن، چون من محدود نکردم خودمو که بگم هر کی اینجا هست. خیلی نقاشای دیگه مثلا واقعا دوباره بخوام این کارو کنم، یه سری آدمای جدیدی هستن که بقول من میشه گفت از قلم افتاده، ولی من الان یه نقاش و کارشو از ایران، از شیراز انتخاب کردم و نقاش بسیار خوبی است، نقاش موفقی است. دو نفر از تهران، یه نفر از یکی از کلرادو، از مونترال کانادا، ترگل معصومی چون دختر علی اصغر معصومی نقاش معروف ایران که متاسفانه سال گذشته از دست دادیمش، ایشون هستش. به اضافه 3 نفر از اورنج کانتی هستن و بقیه از اینجا. بنابراین این مجموعه یه مجموعه است که انتخاب شده است، با روش خیلی دیکتاتوری هم انتخاب شده، چون من گفتم من انتخاب میکنم تعداد و همه چی رو که هر چیزی هستش گردن من باشه. ولی یعنی چیز خاصی داشتید برای انتخاب این افراد؟ یعنی نگاه خاصی؟ ببینید اولش فکر کردم که نگاه این باشه که با سوژه زن، ولی اینو منتقل نکردم، گفتم کارا رو ببینم، چون فاصله یه موقع است که خیلی وقت هستش میشه مثل یه پروژه اینو مطرح کرد که بیان یه عده کار کنن، شاید در آینده یه همچین کارهایی بشه کرد. ولی من اومدم شروع کردم کارا رو دیدن، خیلی جالب برام، حالا که بیا دوستان نمایشگاه ببینن که تقریبا بهتون میگم ناخودآگاه خیلی از این کارا کاراشون طوری بود که وقتی من انتخاب کردم با سوژه زن هستش. و ولی نه از اونجوری هم نیستش که 100% بگم رو سوژه زن هستش، ولی خب به هر حال مهمترینش اینه که خانم‌هایی که هستن که دارن ارز میکنن. و مجموعه به نظر خودم خیلی خورده با وسواس انتخاب شده و مجموعه خیلی خوبیست. تو این شهر نشده این کار و فکر نمی‌کنم جای دیگه هم، چون تو ایران هم من اونجا از دور فقط خبر دارم. نه شما همیشه کاراتون متفاوت و یه جوری مردم رو باید یونیک هست. مردم حالا بیان، من می‌خوام، من تمام هدف کلی می بوده که مردم اینجا آشتی بدم که بیان به گالری ها. بله. باور کنید مردم خیلی هستن که حتی سوال میکنن یه از ما که گالری می‌خوایم بریم مثلا بلیتش رو کجا باید بگیریم. نمی‌دونن که هیچ جای دنیا نمایشگاه نقاشی با ورودیه نیستش، همه ویلکام هستن. و بعد اینکه بیان حتی کار بخرن که ببینید یه جور وحشتی ببینید یه عده هستش که فکر میکنن کار نقاشی خریدن مثلا منحصر به میلیونر هاست. نه، حالا بیاید ببینید، من قیمت ها رو من کنترلش چی نداشتم، ولی خود با توجه به اینکه میخوایم این کارا نقاش رو سری کارش فروخته شه، قیمت ها بسیار بسیار ریزنه، ولی یه جوریست که باید بیاید ببینید که هر کسی بیاد میبینه که اون توهماتی که این چند سال اخیر بین یه سری از نقاشا به خصوص تو ایران به وجود اومده به خاطر این آکشنای دبی و کریستی ساتوی و بونام چیز شده، وهم برداشته بعضیا رو، اون قضایا اونجوری نیستش. حتی تو ایرانش هم ممکنه یه نقاشی قیمت‌های عجیب غریبی بگه، ولی
قیمت واقعی همیشه جای خودشو داره، هیچ فرمولی هم نوشته نشده، ولی همه میدونن هر نقاشی حق داره قیمت کارش اونجور که دلش میخواد عرضه کنه، ولی خودش مطمئنن تو این جامعه داره زندگی میکنه. و من تلاشم اینه که این مردمی که بیان ببینن میتونن برای تزیین خونهشون، برای لذت بردن از این که خونهشون یه آرت پیس داشته باشن، میتونن کار بخرن بزنن خونهشون، لذتشو برن. و این هدف کلی من بوده. خیلی اتفاقا کار واقعا ارزنده‌ای هست. اولا بهتون تبریک میگم، این همه زحمت کشیدید این ایده و این میدونم تمام این کارا رو خود شما انجام دادید و امیدوارم که یه روز خیلی خوبی بشه. دو روز البته دو روز خیلی خوبی بشه، شنبه و یک شنبه. دقیقا بچه‌دام بکنم به قرار تبلیغم بکنیم که چهارم و پنجم مارچ، یعنی همین شنبه‌ای که میاد و یک شنبه، از ساعت 4 تا 8 در بلو 7 گالری در سانتا مونیکا، در خیابان پیکو 3129 پیکو بولوارد، در حقیقت و خیلی جاش مشخصه، یعنی تو خود پیدا کردنش بسیار ساده. و من یه اشاره هم بکنم به اسامی که بله حتما هستن. میخواستم در برشون صحبت کنیم، افرادی که شرکت کردن. گفتم من به ترتیب حروف الفبا نوشتم، خانومشو فاکتور میگیریم، فردوس ابراهیمی، نسیم احمدزاده، مهسا اسلامی، سوفیا پزشک، مهسا تهرانی، نسرین تقوی، مریم جوان، مجده حبیبی. البته تا اینجا ما نگفته بودیم که ایشون خودش میگه که از نقاشای این نمایش هستن. خواهش میکنم، لطف کردید. ناهید داورپناه، ندا دستقیب، مهسا شعله، بهاره کمانکش، نگار مختابات، ترگل معصومی، مریم نقشینه و بنده عباس حجت پناه. با هنر به پیشواز روز جهانی زن می رویم. نمایشگاه نقاشی های 15 زن هنرمند ایرانی و یک هنرمند مرد. فردوس ابراهیمی، نسیم احمدزاده، مهسا اسلامی، سوفیا پزشک، مهسا تهرانی، نسرین تقوی، مریم جوان، مجده حبیبی، ناهید داورپناه، ندا دستقیب، مهسا شعله، بهاره کمانکش، نگار مختابات، ترگل معصومی، مریم نقشینه و عباس حجت پناه. شنبه چهارم و یک شنبه پنجم مارچ 2017 در بلو 7 گالری 3129 پیکو بولوارد در شهر سانتا مونیکا. مجموعه عالی هست. من فکر می‌کنم خیلی دیدنی باشه اینا. من خودم خیلی هیجان دارم برای این دو روز. مطمئنم چون نقاش‌های متفاوت، کارهای متفاوت، احتمالاً خیلی جالب و زیبا و دیدنی هست برای مردم. چند تا از این افرادی که نام بردی رو من میشناسم، افتخار آشنایشون رو دارم، ولی اشاره کنم که خانم بهاره کمانکش اینجا همکار خیلی خوب ما هستن در تلویزیون اندیشه که ایشون رو هم حتما اون روز خواهیم دید و کاراشون رو خواهیم دید. خیلی جالبه، من نگرشم، من ایشون رو کاراشون هم رفتم، کاراشون رو دیدم، باشون صحبت کردم، بعد حالا هیچ نمیدونستم که اینجا در تلویزیون کار میکنم، این کار اومدم کارتا رو آوردم که چیز بکنم اینجا یه مقدار بذارم برای تبلیغی برای نمایشگاه. دیدم شون اینجا، دیدم گفتم شون اینجا، من خیلی خوشحال شدم، گفتم و
هر حال پارتی هم داریم، دو تا پارتی داریم. در واقع من خودم اصلا نمی‌دونستم، من مدتی بود ایشون رو می‌دیدم. خب من البته هفته یک بار میام به تلویزیون دیگه در این یکی دو سال اخیر، و نمی‌دونستم که ایشون اصلا نقاش هستن و همکار خوب ما. بله نقاش خیلی خوبی هستن. آقای رامین برزگر اون روز به من گفتن اصلا میدونی که بهاره چه نقاش خوبیه؟ گفتم نه اصلا. بعد کاراشون رو من نشون دادن و دیدم خیلی کارا فوق‌العاده قوی و عالی بود و خیلی معلومه که انتخابتون فوق‌العاده هست. و همچنین خانم مهسا شله که اونم از دوستان خیلی خوبه، من کاراشو خیلی دوست دارم. بچه‌ها بعضی خانم فردوس ابراهیم کاراشون فوق‌العاده است. نه اینا هر کدومشون مثلا خانم سوفیا پزشک که مثلا از یک سال اومدن نقاش فوق‌العاده خوبیان. نه خوش جوانی هستن، نه بقیه هم. یعنی حالا میگم که مثلا من خانم نسرین تقوی نقاش زد در تهران، کاراشو که ببینید باور کنید، حالا بیان کسایی که ببینن، اکثرا این کسایی که حرفه‌ای هستن بعد این کارو نگاه میبینن میگن این که عکسه. میگم نه، این میگن نه عکس چاپ شده روی بوم. میگم نه این کار یعنی کارهای یعنی چیزی با قدرت تکنیکی. و اکثرا هم حالا بهتون بگم اکثر کارها کارهای ریالیستی، یعنی به هر حال تمایل به ریالیستیک داره. یا به هر حال بگم مثلا تو تمام اینا شاید دوتاشون باشه، دوتا کار ابسترکت باشه، بقیه و نقاشی های خوبیه. یعنی وقت میگم همین که میگم وقتی یه مجموعه هستش تنوعش باعث میشه که آدم اولا مخاطبین قدرت انتخاب بیشتری دارن و کارهای جالب تری میره و اصلا یه فضای هنری خیلی خوب شما ایجاد کردید. واقعا باید ازتون تشکر کرد و ممنون هستم برای این کار قشنگ. آقای حجت پناه البته دوستان عزیز میدونن در دانشکده هنرهای زیبا تحصیل کردن، سالها در رادیو تلویزیون ملی ایران بودند. در چه کاری در رادیو تلویزیون داشتید؟ تقریبا تمامش در بمان تهیه کننده کارگردان فیلم من در حدود 40 و خورده داکومنتری هست. البته تو کار فقط داکومنتری بودم و در همزمان البته خب به عنوان نقاش و مجسم سازم بودم. عکاسی رو از قبل از همه اینا از بچگی بودم. هنرمندی با چندین هنر ما سعی کردیم که من توی چیز واقعا نوشته بودم برای نمایشگاه که من توی این چندین رشته وقتی نگاه میکنم خودم خواهم بینم تو کدوم بهترم. این سوال من بودن، زودتر از من جواب داری. میخواستم الان سوال کنم. نه واقعا این یه حقیقتی است که با خودم جنگ داشتم. تو تمام این رشته های به عنوان نقاش، عکاس، مجسمه ساز، فیلم ساز، حتی گرافیک آرتیست، همه شونو در یه حدم و همیشه میگم نه نمبر وان نیستم، من عاشق نمبر تو هم. من مدال نقره رو خیلی بیشتر از مدال طلاق تو مسابقات ورزشی دانشگاه، مثلا تو اسکی، تو شنا، تو اینا همیشه من دوم شدم. یعنی یه مجموعه دومی دارم و خیلی هم خوشحالم. ما کدومش رو خودتون بیشتر دوست دارید؟ اصلا نمیتونم. اصلا یه جوریست که آدم هر کدوم از اینا رو کدوم میدونید، هر کدوم از اینا بخشی از بدن آدم میشه. من اصلا هر به همه خاطر هم هستش که الان نقاشی، مجسمه سازی، این دوتا مکمل هم دیگه است. من خودم وقتی رفتم نقاشی میکردم، ولی وقتی رفتم کنکور دانشگاه دارم عرضی بودم حواس کردم که بودم نقاشی رو خط زدم کردم مجسمه‌سازی بودم. این کاری که من دارم میکنم تو دانشگاه دارم که میتونم نقاشی کنم، ولی بقیه کارم همین حالته. یعنی هیچ کدوم ممکنه بگم اگر مثلا همه انرژیم رو یکی از اینا بود شاید نتیجه دیگه میداد. معلومم نبود که حتما بهتر بشه، ولی چون همشو با عشق انجام میدم. من خیلی خیلی خوشحالم و خوشبختیمو در این میبینم که کارهایی که میکنم همه کارهایی است که واقعا با علاقه مطلق به اون کار میکنم. یعنی عشق میبرم و ازش لذت میبرم. من وقتی نقاشی میکنم اون لذت دارم و حتی فیلم سازی، حتی فیلم اگر فیلمای به قول معروف داکیومنتری به سفارش دارم میسازم هیچ فرقی نمیکنه، باید کارو قبول داشته باشم و بعد لذتی که از اون میبرم همون حالته. یعنی به قول ما به وجود آوردن یه چیزی است که هیچ فرقی نداره با هم. بله. ما سعیم تایید. آقای حجت‌پناه حدود 40 کار مستند دارند، فیلم مستند از
شخصیت‌های برجسته هنری ایران که واقعا به نظر من یه گنجینه بسیار ارزشمند است. اما اگه این سوال رو که از شما کردم از خود من بکنم، من همیشه خب در طول این سال‌ها به خاطر اینکه در کار رادیو تلویزیون بودم کمتر به کار نقاشی پرداختم، یا در خانه فقط مثلا بیرون زیاد تازه دارم یه کمی کارو میارم، اما هر وقت واقعا شروع می‌کنم به نقاشی کردن اینقدر لذت زیادی هست که فکر می‌کنم چرا من بقیه عمرم کار دیگه کردم یا چه. حالا من همینجا میگم بهتون، من قول میدم به شما که نمایشگاه بعدی ایشون رو من براشون، چون میدونم یه مجموعه کار کردن رو فرخزاد و من خودم این نمایشگاه رو براشون میذارم، چون اگه به عهده ایشون بذاریم ممکنه 4 سال دیگه هم هنوز کارو نکنه. نه واقعا شما خیلی کمک کردیم بهم، چون آقای اوجدپناه اومدن کار من دیدن و واقعا اون دیدار به حال کارا و حرفایی که شما به من روز زدید، هر بار اتفاقا من شما رو میبینم بعدش میرم نقاشی میکنم. چون شما اولین سوالتون بابا اینه که نقاشی میکنی یا نمیکنی؟ اگه نقاشی نمیکنی با من حرف نزن. من مبصرم همه بقیه اینا رو، همه رو دونه دونه جدا از نمایشگاه، از الان دارم میگم داری کار میکنی برای آینده؟ آره چیز زنگم شما میزنید که من مطمئن بشم داری کار میکنی، یعنی پیگیری میکنن کارو و این خیلی واقعا مهم هستش. واقعا عالی، دستتون درد نکنه. ما خیلی منتظر هستیم شما دوستان عزیزمون رو در روزهای شنبه و یک شنبه، 4 و 5 مارچ از ساعت 4 تا 8 بعد از ظهر نمایشگاه هست در بلو 7 گالری، 3129 پیکو بولوارد در شهر سانتا مونیکا، که منتظر دیدار همه شما دوستان عزیز هستیم. باید خدا، حق و قیامت را در آینه ها یافت، حتی اگر شکسته باشند. سراب پژواک نقش آینه های شکسته را در قاب های تنگ و بسته پیشکش می کند. سراب آخرین گزارش از نخستین گزارشگر زن در ایران، هما احسان، کتابی که همه را کتابخوان می کند. سراب در 500 صفحه با 209 تصویر دیدنی. تلفن سفارش 818 462 31 58 و در روی اینترنت www.homaehsan.org. دکتر ندا مهربانی، متخصص دردهای عضلانی و مفصلی، طب سوزنی و طب چینی. در مطب دکتر ندا مهربانی با استفاده از دستگاه‌های مجهز و پیشرفته، انواع ماساژ‌های طبی، داروهای 100% گیاهی و نرمش‌های مناسب در محیطی گرم، شاداب و صمیمی به شما کمک می‌شود از دردهای آزاردهنده رهایی یافته و سلامتی کامل خود را بازیابید. قبول تمامی بیمه‌های سلامتی از جمله مدیکر و مدیکال. مطب در شهر انسینو، تلفن 818-990-5321، دکتر ندا دات کام. شراره شیروانی، مشاور و یاور مهربان و امین شما در امور املاک در شهر یوستون. شهر یوستون در بحران اقتصادی دچار رکود نشده و با ایرانی ها میهمان نواز، خونگرم و مهربان است. با شراره شیروانی تماس بگیرید. 713-443-3880. سان دیگو یکی از زیباترین شهرهای جهان، 8th شهر بزرگ آمریکا و 2nd شهر بزرگ کالیفرنیا است. برای مهاجرت به سان دیگو که همواره میزبان ده ها هزار تن از هموطنان مهاجر می باشد، با مشاور آگاه و صمیمی مسئول ریاضتی با بیش از 20 سال تجربه تماس بگیرید. تلفن 619-889-7990. آقای مجدپناه عزیز خیلی لطف کردید، تشریف آوردید، خیلی ممنونم. تشکر من و بقیه 14 نفر از شما، همه اون 14 نفر همشون رو خیلی خوشحالم که اون روز خواهیم دید، با همه در کنار هم هستیم. حالا اونهایی که نیستن در شهر ما از راه دور دلشون با ماست و میدونم که 2 روز بسیار عالی خواهیم داشت در کنار هم دیگه. حتما شما رو ببینیم
و تشکر از آقای حجرت پناه که اینقدر زحمت کشیدن برای این کار. امیدوارم اون روز نتیجه زحماتتون رو ببینید و خستگیتون در بره. تشکر از بینندگان عزیز که با ما بودن و تشکر از همکارانم آقای رامین برزگر، آقای علی سروش و آقای امیر درخشان. تشکر از شما. تا برنامه دیگر، روز و روزگار به همه شما خوش. دوستتون دارم. عاشقانه